حسین قاضیان، جامعه شناس از واشنگتن همراه ما هستن. وقتتون بخیر آقای قاضیان. سال تحصیلی گذشته سال وحشت و مرگ در مدارس ایران بود. دانش آموزان و خانواده هاشون در سال تحصیلی با چه روحیه و در چه فضایی دوباره قراره به مدرسه ها برگردن؟ شاید بد نباشه برای ارزیابی این چیزی که شما میپرسید یه نگاهی به اندازه و هم تو کیفیت این وقایع بکنیم. از شهریور گذشته که اعتراضات اوج گرفته تا مهر امسال که مدارس باز میشن چیز حدود 60 کودک کشته شدن. خب این مقدار البته باعث مباهات نظام اسلامی است و حکومتگران ایرانی میتونن کلاه جنایتکاریشون رو بالاتر بذارن، به دلیل اینکه این رقم بیش از همه کودکانی است که در همه این سالها مثلا نظام حکومتی اسرائیل کشته، در حالی که اون نظام محکوم بوده یا معنون شده به عنوان رژیم کودک کش. بنابراین باعث شرمساری حکومت و هوادارانش باید باشه. اما صرف نظر از این، اندازه رو وقتی در نظر میگیریم و این 60 کودک رو در نظر میگیریم در قبال چند هزار مدرسه‌ای که در ایران وجود داره، نباید اثر کمی چندانی بر دانش آموزان بذاره، چون اونا تجربه مستقیمی با این موضوع نداشتن. اما فکر کنم از نظر کیفی تأثیراتش خیلی وسیع تره، برای اینکه همه این آدم ها به لطف هنر و ادبیات فرهنگی که در مورد این اعتراضات تولید شده حاصل آثار نمادین کار اونها رو، کار نیکاها رو، ساریناها و کیانهای پیرفلک رو به شکل رنگین کمانی میبینن و این اثر روی اونها خیلی تأثیر مشخص سیاسی داره. به علاوه در این میان تأثیرش روی دختران احتمالاً بیشتره، چون اونا قلب تپنده برخی از جنبه‌های نمادین این اعتراضات بودن. اون نمادها از طریق همین هنر دوباره به اونها منتقل شده و هنوز این قلب تپنده به نظرم گرمه و منتظر موقعیت دیگری. ما امسال تغییرات محتوایی در کتاب‌های درسی رو داریم، بازداشت و سالگرد مرگ ده‌ها کودک و دانش آموز رو داریم. این فضای آموزشی در کل جامعه به کجا میتونه برسه؟ چه انتظاری از این جامعه با این فشار میشه داشت؟ من فکر کنم تأثیر اولش رو خود سیستم آموزشی مدارس و افرادی است که به عنوان دانش آموز در این مدارس حاضر میشن، چون برای تغییر کتاب‌های درسی هر ساله وجود داشته، ولی چیزی که امسال شاید بیش از همیشه اضافه شده تغییر ناگهانی تعداد زیادی از اعضای هیئت مدیران مدارس هست، یعنی کسانی که کنترل مدارس رو در وهله اول باید به دست بگیرن، همینطور گسیل عده زیادی از کسانی به عنوان معلم که اینا سابقه آموزشی ندارن ولی وفاداران به نظام سیاسی هستن. بنابراین سرکوب در مدارس از طریق سیستم آموزشی که حکومت پشتیبانش هست قوی تر شده. در کنار اون بخشی از این سرکوب رو مدارس و اولیای مدارس میخوان منتقل کنن به خانواده ها، که اونها در واقع به حساب درس و مشق و آینده و اینها بچه های خودشون رو کنترل کنن. بنابراین دانش آموزان تحت تأثیر یک فشار دو جانبه هستن و خانواده ها تحت تأثیر فشار سیستم حکومتی برای ادامه سرکوب و نیابت سرکوب در خانواده ها. گذشته از اینکه دانش آموزان باید درس هایی رو بخونن که میبینن با زندگیشون در این جهان و جهانی که قراره توش زندگی کنن و آینده‌ای که ندارن هم ارتباطی نداره، این فشارهای چند جانبه به نظرم در خود سیستم آموزشی هم اخلال ایجاد میکنه از طریق کم کردن موفقیت تحصیلی و همطور اثرهای روانی که میذاره روی تولید نومیدی در جامعه ما به طور کلی. ممنون از شما حسین قاضیان، جامعه شناس از واشنگتن.